رونالدو رسما خداحافظی کرد، اونم وسط جام جهانی. باورش سخته، اما خواهر رونالدو بالاخره گفت برادرش بعد از جام جهانی دیگه فوتبال بازی نمیکنه. این یعنی کسی که 24 سال توی مستطیل سبز بود دیگه پا به توپ نمیشه. جالبه بدونی همین الانش هم با 41 سال سن جزو مسن‌ترین بازیکنای فوتبال و با 950 گل رسمی، 133 تا گل ملی و بیشترین بازی در لیگ قهرمانان اروپا و گلزنی در 6 جام جهانی بهترین و غیر قابل تکرارترین فوتبالیست جهانه. همه اینها یه طرف، همین چند روز پیش تو سالگرد فوت همتیمی خودش یعنی ژوتا که در اثر تصادف رانندگی درگذشت، رونالدو بازی رو برد و با پوشیدن پیراهن دوستش اینطوری به خانواده‌اش تسلیت گفت. به نظرم رونالدو کسیه که بهمون یاد داد فقط سخت تلاش نکن و به پول تکه نزن. انسان باش و قلب بزرگتو به همه نشون بده. به افتخارش لایک کنید. بدرود اسطوره اخلاق و فوتبال. برای تماشای حقایق بدون سانسور فوتبال سایواندر رو فالو کن.